سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام داستان عشق‌ها یا بهتر بگم ازدواج‌هایی رو بگم که باعث تغییر تاریخ شد. داستان اول هنری هفتم و الیزابت یورک هستش. در سال 1486 انگلستان از دل جنگ‌های خونین روزها بیرون می‌آمد. دو خاندان بزرگ لنکستر با نشان رز سرخ و یورک با نشان رز سفید سالها در نبرد بودند. اما روزی هنری هفتم شاهزاده‌ای از لنکستر تصمیم گرفت که این دشمنی‌ها را پایان دهد. او دست دوستی به سوی الیزابت یورک، بزرگترین دختر خاندان رقیب، دراز کرد. الیزابت با چشمانی پر از امید موافقت کرد. ازدواج اونها نه تنها دو قلب بلکه دو خاندان را به هم پیوند داد. در روز عروسیشان انگلستان رنگ اتحاد گرفت و سلسله جدید به نام تودور پایه‌گذاری شد. اونها با عشق و تقدیر فصلی نوین برای کشورشون آغاز کردند. ازدواج بعدی مربوط به فردیناند و ایزابلاست. در سال 1469 اسپانیا میان قلمروهای کوچک و جدایی طلب تقسیم شده بود. اما زمانی که فردیناند شاهزاده آراگون برای دیدار با ایزابلای کاستیا به کاخ او وارد شد، جرقه‌ای از عشق و سیاست زده شد. آنها با یکدیگر پیمانی بستند، نه فقط برای زندگی مشترک، بلکه برای اتحاد اسپانیا. ازدواجشون پایه‌های قلمرو یکپارچه‌ای رو بنا نهاد که در سال 1492 با فتح گرانادا به اوج رسید. ایزابلا و فردیناند ملکه و پادشاهی بودند که با عشق اسپانیا رو از نو ساختند. ازدواج بعدی مربوط به جیمز چهارم و مارگارت تودور هست. سال 1503 بود و مرزهای میان اسکاتلند و انگلستان پر از دشمنی و جنگ بود. اما جیمز چهارم، پادشاه اسکاتلند، تصمیم گرفت این چرخه را بشکند. او با مارگارت تودور، خواهر پادشاه انگلستان، پیوند ازدواج بست. در روز عروسیشان مرزها برای یک لحظه از خون پاک شد و مردم از دو سوی سرزمین امیدوار به آینده‌ای بدون جنگ بودند. اگرچه صلحی ابدی شکل نگرفت، اما این ازدواج زمینه‌ساز اتحادی شد که سالها بعد به نام اتحاد تاج‌ها شناخته شد. داستان چهارم مربوط به ازدواج ویلیام اورنج و شارلوت بوربون بود. ویلیام اورنج، قهرمان هلندی‌ها، در میانه مبارزه برای آزادی کشورش از اسپانیا دلباخته شارلوت بوربون شد. زنی شجاع و وفادار. شارلوت از یک خانواده کاتولیک بود اما به پروتستانیسم گرویده بود و با این کار جان خود را به خطر انداخته بود. ازدواج اونها در دهه 1570 نماد وحدت میان جناح‌های مختلف بود. شارلوت با عشق و فداکاری در کنار ویلیام ایستاد و مردم هلند با الهام از اتحاد این دو برای استقلالشان جنگیدند. داستان پنجم مربوط به لویی 16 و ماری آنتوانت است. در سال 1770 کاخهای مجلل اروپا شاهد یکی از بزرگترین ازدواج‌های سیاسی بودند. ماری آنتوانت، شاهزاده‌ای از اتریش، با لویی 16 وارث تاج و تخت فرانسه ازدواج کرد. اونها در ابتدا نمادی از اتحاد دو قدرت بزرگ بودند، اما در پس این زرق و برق طوفانی نهفته بود. انقلاب فرانسه همه چیز را تغییر داد و این ازدواج که روزی نماد قدرت بود به سقوط سلطنت انجامید. داستان آنها تراژدی عشقی در دل تاریخ است. و اما داستان آخر مربوط به ازدواج لویی 14 و ماریا ترزا است. سال 1660 بود و جنگ میان فرانسه و اسپانیا به اوج رسیده بود. برای پایان دادن به این خصومت‌ها، لویی 14 جوانترین پادشاه فرانسه با ماریا ترزا شاهزاده اسپانیایی پیمان ازدواج بست. در روز عروسیشان دو ملت برای صلح جشن گرفتند. این اتحاد نه تنها دشمنی‌ها را پایان داد، بلکه راهی جدید برای روابط دیپلماتیک گشود. لویی و ماریا با پیوندشان نشان دادند که عشق میتواند پلی باشد برای صلح و دوستی میان ملت‌ها. ممنون که تا اینجای ویدیو گوش کردید.
ممنون میشم برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید.